مسئله 360. توی این مسئله یک ماشین رو نمای بالاش رو نشون داده، گفته از بالا داریم بهش نگاه میکنیم. میگه اگر وزن ماشین باشه 1600 کیلوگرم و بتونیم توی دو تا نقطه C و D جک بزنیم زیر ماشین تا این سمت پایین ماشین بیاد بالا، در هر دو حالت بیایید و مقدار نیرویی که به جک وارد میشه و همینطور مقدار نیرویی که لاستیک های آوری که روی زمین هستند رو حساب کنید. خب اول میایم فرض میکنیم که جک رو توی نقطه C زدیم، پس من مینویسم جک در C. ببینیم این رو به چه شکلی بایستی حل کرد. اگر در نقطه C جک بزنیم میتونیم حول این خط آبی بیایم و گشتاور بگیریم. اون وقت وزن ماشین میخواد ماشین رو حول این خط رو به پایین بچرخونه و نیروی جک میخواد معکوسش نگرش داره. پس من مینویسم سیگما ام حول خط آبی برابر با 0 و اون وقت وزن ماشین که 1600 هست، 1600 کیلوگرم ضرب در 9.8 ضرب در بازوش که این مقدار میشه 1575 دوم برابر با نیروی جک C ضرب در بازوش که هست این فاصله، یعنی ضرب در 1575. خب این 1575 از طرفین ساده میشه، میتونیم به راحتی مقدار نیروی جک رو حساب کنیم. میشود 1600 ضرب در 9.8 تقسیم بر 2 میشه 7840 نیوتن. 7840 نیوتن این نیروی جک. توجه داشته باشید که اگر من در نقطه D هم جک میزدم همین اتفاق میفته، یعنی مقدار نیرو همینقدر بود، چون در نقطه D هم که جک بزنیم این فاصله ها عوض نمیشه. پس نیروی جک به شرطی که در نقطه D هم ما جک بزنیم تفاوتی نمیکنه. خب حالا بریم مقدار نیروی A و B رو پیدا بکنیم. اگر در نقطه C جک زده باشیم، میتونیم بیایم حول این تایر جلوی ماشین گشتاور بگیریم. سیگما ام حول نقطه B برابر با 0 حول خطی که از B میگذره اینجوری بنویسیم برابر با 0. خب یه نیرو توی A داریم، یه نیرو توی C داریم و معکوسش که رو به پایین داره ماشین رو میچرخونه نیروی وزنش هست. خب مینویسم مقدار نیروی A یعنی F A ضرب در بازوش فاصلش تا این خط که چقدر هست 1400 280 120 میشود 2800. پس ضرب در 2800 به اضافه یک نیروی دیگه تو نقطه C داریم FC ضرب در بازوش که میشه 1120 به اضافه 1280 میشه 1400 مساوی با نیروی وزن که هست 1600 ضرب در 9.8 ضرب در بازوش هم که این فاصله هست 1120. خب میتونیم FA رو از این رابطه به دست بیاریم. میشود 1600 ضرب در 9.8 ضرب در 1120 منهای با FSC رو مقدارش رو داریم 7840 که میره اون سمت تساوی تقدیر منفی میشه منهای 7840 ضرب در 1400 تقسیم بر 2800 هم باید بکنیم میشود 2350 نیوتن. این مقدار FA. حالا برای پیدا کردن مقدار FB میتونیم بیایم و به این شکل عمل کنیم، بگیم ما یک نیرو رو به بالا داریم تو نقطه جک، یه نیرو رو به بالا داریم تو نقطه A، یه نیرو رو به بالا داریم تو نقطه B و در مقابل نیروی وزن که رو به پایینه اینها دارن مقابله میکنن. پس می نویسم سیگما F Z برابر با 0. Z رو هم به صورت عمود بر صفحه در نظر میگیرم. خب یه نیروی FA دارم رو به بالا پس 2350. یه نیروی FB دارم که مقدارش رو نمیدونم. یه نیروی FSC دارم که مقدارش 7840 شد و اینها همه بایستی با نیروی وزنش که هست 1600 ضرب در 9.8 برابر باشه. خب حساب کنم 1600 ضرب در 9.8 منهای با 7840 منهای با 2350 مقدار FB میشه 5490. پس FB در این حالت شده 5490 نیوتن. خب این به شرطیه که جک رو در C قرارش بدیم.
حالا فرض کنید که جک رو در دی قرار بدیم. اگر جک رو در دی قرار بدیم گفتیم نیروی جک فرقی نمیکنه، پس اینجا بنویسم جک در دی. نیروی جک تفاوتی نمیکنه، یعنی اف دی میشود همون 7840 که قبلا پیدا کردیم، هیچ نیروهایش تغییری نمیکنه. اما مقادیر واکنش آ و بی متفاوت میشه. خب دوباره همین کار رو انجام میدم، یعنی میگم که حول نقطه بی گشت آور میگیرم، یه نیرو تو آ دارم، یه نیرو این دفعه توی دی دارم. خب نیروی توی آف آ ضرب در بازوش که بود 2800 به اضافه نیرو در دی که هست 7840 ضرب در بازوش هم 1120 مساوی با مقدار وزن ماشین که بود 1600 کیلو ضرب در 9.8 ضرب در بازوش هم که تا نقطه دی برابر بود با 1120. فراموش نکنیم که دارم سیگما ام حول خطی که از بی میگذره می نویسم برابر با 0. خب اینجوری اف آ به دست میاد. مقدار اف آ رو حساب کنم 1600 ضرب در 9.8 ضرب در 1120 منهای با 7840 ضرب در 1120 تقسیم بر 2800 میشه 3136 نیوتن. و حالا سیگما اف زد مساویه با 0 هم بنویسیم. یه نیرو توی نقطه آ دارم که مقدارش هست 31 36. یه نیرو تو نقطه بی دارم که مقدارش رو نمیدونم. یه نیرو تو نقطه دی دارم که مقدارش 7840 هست و یه نیروی وزن هم دارم که بایستی همه این نیروها در مقابلش بایستند. ضرب در 9.8 میتونیم مقدار اف بی رو حسابش کنیم. خب مقدار اف بی میشه 1600 ضرب در 9.8 منهای 7840 منهای با 31 36 می شود مقدار اف بی برابر با 4704 نیوتن. پس در دو حالتی که من جک رو در نقطه C و نقطه D در نظر گرفته بودم مقدار نیروها رو حساب کردیم.